سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد فواید شگفت‌انگیز هل که خاصیت حیرت انگیزی برای بدن داره مطالبی رو براتون تهیه کرده ایم. هل ادویه‌ای است که از خانواده زنجبیل تهیه میشه و یونانیان باستان از اون برای طعم شراب استفاده میکردن. همینطور رومی‌ها به دلیل خاصیت شفابخشی هل و عطر خوشبوی اون به حمام‌های خود اضافه می‌کردند. این ادویه دارای طعم منحصر به فردی است مانند لیمو، دارچین، زنجبیل و فلفله. در حقیقت نام هل از واژه یونانی کاردامون به معنی فلفل ترشی میاد. با این حال میتوان از اون برای ایجاد رایحه و عطرها هم استفاده کرد. خبر خوب این که شما میتونید هر روز از تمام مزایای هل بهره مند شوید. در این ویدیو ما در مورد 10 مزایای هل صحبت خواهیم کرد. شماره 1. دستگاه گوارش رو بهبود میبخشه. هل ادویه بومی هندی است و در کوههای جنوب هند و سریلانکا رشد داده میشه. خوشبختانه این گیاه میتونه منبع قدرتمندی برای هضم و کمک به بهبود سوء هاضمه، یبوست، نفخ و سایر موارد گوارشی استفاده میشه. در زمانهای قدیم هل برای مشکلات گوارش، درد خاص معده و نفخ هم استفاده میشده. نفخ در اثر سوء هاضمه یا سایر اختلالات دستگاه گوارشی و همچنین خوردن غذاهای زیاد در یک وعده و همینطور خوردن غذاهای بسیار چرب ایجاد میشه. از هل برای درمان سوء هاضمه استفاده میشه، زیرا آبهای دستگاه گوارشی مانند اسید هیدرولیک در معده رو افزایش میده. اسید هیدرولیک به تجزیه پروتئین در اسیدهای آمینه سویا هم کمک میکنه تا راحت‌تر به جریان خون جذب بشن. یبوست یکی دیگر از مشکلات شایع در هنگام هضمه. یبوست هنگام اتفاق میفته که زباله‌های ایجاد شده در روده بزرگ نفخ و ناراحت کننده ای رو به وجود میارن و اینجاست که هل میتونه به درمان کمک کنه، زیرا روده ها رو تحریک میکنه تا زباله ها رو از طریق سیستم گوارشی به حرکت در بیاره. شماره 2. هل به بوی بد دهان کمک میکنه. هل قرنهاست به عنوان ماده‌ای در خمیر دندان و دهانشویی هندی استفاده میشه. در اصل روغن هل رشد باکتری هایی رو که باعث بوی بد دهان میشه رو کاهش میده. همچنین حاوی اوژانوله که به دلیل خاصیت ضد باکتریایی اون شناخته شده است. میرسیم به شماره 3. از کاهش وزن پشتیبانی میکنه. هل میتونه با سرکوب اشتها و احساس سیری به شما در کاهش وزن کمک کنه. اثرات اون بر سیستم گوارشی تأثیر میذاره و باعث افزایش آنزیم‌های دستگاه گوارشی میشه که مواد غذایی رو به مواد مغذی تجزیه میکنند. هل همچنین با افزایش متابولیسم از کاهش وزن پشتیبانی میکنه و باعث میشه کالری بیشتر با کارایی بالاتر سوزانده بشه. یک مطالعه نشان داد که هل باعث افزایش سطح آدیپونکتین پلاسما میشه که یک هورمون ضد التهابی است که به چاقی و دیابت کمک میکنه. برسیم به شماره 4. هل سلامت مو رو بهبود میبخشه. هل همچنین شامل ترکیبات دیگری است که برای تقویت رشد مو شناخته شده است. ترکیباتی همچون لی، سینول و لمان هستش که اگه استفاده موضعی از اونها بشه میتونه باعث تحریک پوست سر و توقف ریزش مو بشه. این ترکیبات همچنین دارای خواص ضد باکتریایی است که میتونه از تشکیل شوره سر هم جلوگیری کنه. روغن هل همچنین در مردان و زنان مبتلا به آلوپسی رو هم تحریک میکنه و در موها بهبود جریان خون رو هم افزایش میده. رسیدیم به شماره 6. به کاهش فشار خون کمک میکنه. تحقیقات نشان داده شده که هل به کاهش فشار خون هم کمک میکنه. همچنین افزایش تحمل گلوکوز در افراد مبتلا به دیابت نوع 2 و کاهش سطح چربی در رگ‌ها رو به وجود میاره و این بدان معناست که فشار بر عضله قلب شما رو برای پمپاژ کردن خون در بدن کاهش میده. همینطور سایر آنتی اکسیدان‌های موجود در هل به کاهش استرس اکسیداتیو کمک میکنن. هل همچنین ممکنه با افزایش احساس به حساسیت به انسولین از دیابت جلوگیری یا درمان بکنه، به این معنی که در بدن بیشتر انسولین ترشح میکنه. دوستان اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید لطفاً لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتر این ویدیو رو تماشا کنن، همینطور عضو کانال ما بشید. میرسیم به شماره 7. از سلامت کبد محافظت میکنه.
کبد یکی از مهمترین اندامهای بدنه و برای بسیاری از کارکردهای اساسی مانند سمزدایی، سنتز پروتئین و تولید هورمون‌های خاص پاسخگوست. گزارش سازمان بهداشت جهانی نشان میده بیش از 20 میلیون نفر به دلیل مشکلات مربوط به کبد سالانه جان خودشون رو از دست میدن. هل با قدرت دادن به دفاع طبیعی بدن در برابر سموم و سایر مواد مضر در محیط به حیات کبد کمک میکنه. بیماری‌های ناشی از مصرف زیاد الکل یا قرار گرفتن در معرض سموم و ویروس‌ها باعث آسیب کبد میشه و هل با جلوگیری از مشکلات کبدی که در اثر استفاده از الکل یا قرار گرفتن در معرض سموم به وجود میاد، قادر که از افزایش رادیکال‌های آزاد مضر در بدن جلوگیری کنه. هل باعث کاهش التهاب در بدن میشه. التهاب پاسخگویی بدن در برابر آسیب یا عفونته. با این حال التهاب مزمن میتونه منجر به مشکلات مختلف سلامتی از جمله بیماری‌های قلبی عروقی و سرطان بشه. تحقیقات نشان داده که موادی کاهش التهاب در حیوانات و انسان‌ها هم میشه. این روغن با تأثیر بر پروستاگلاندین باعث کاهش التهاب و درد در بدن میشود. شماره 9 جریان هوا رو در ریه‌ها افزایش میده. هل منبع عالی آنتی اکسیدان هاست و دارای خواص ضد التهابیه. مصرف هل به مشکلات تنفسی کمک شایانی میکنه. در واقع مصرف اون میتونه مخاط رو در ریه ها و دستگاه های تنفسی کاهش داده و نفس کشیدن رو آسان کنه. روغن های اساسی موجود در هل به نام اسپاسمودیک گرفتگی ریه رو کاهش میده. این امر کمکی برای درمان برونشیت و سایر شرایط تنفسی است. همینطور نشان داده شده که هل در هنگام استنشاق از طریق بخار درمانی جریان هوا رو از طریق ریه ها به میزان 40% وارد میکنه. مطالعات نشان داد که استنشاق هل ممکنه با آرامش عضلات صاف در مجاری هوایی به مشکلات مربوط به آسم هم کمک کنه. هل همچنین برای کاهش اسپازم در لوله‌های برونش که به باز کردن مجاری هوایی در حین حمله یا تنفس سرفه شدید اتفاق میفته مفید میباشه. هل به عنوان یک درمان مؤثر برای سرفه و سرماخوردگی است، زیرا باعث تحریک بزاق و مخاط در گلو می شود. میرسیم به آخرین خواص هل. شماره 10 اینه که از سرطان جلوگیری میکنه. هل ممکنه با مهار آنژیوژنز به کاهش سرطان کمک بکنه. آنژیوژنز برای توقف رشد تومورها ضروری است، زیرا اکسیژن و مواد مغذی به سلولهای سرطان رو کاهش میده. مصرف روزانه توصیه شده هل حدود 2 گرم در روز برای بزرگسالانه، اما در صورت استفاده از اون به عنوان گیاه دارویی میتوانید مقدار بیشتری از اون استفاده کنید. تو مصرفی برای کودکان نصف مقدار بزرگسالانه. همینطور موارد احتیاط مصرف برای اشخاصی که به هل حساس هستند به شهر زیر می باشه. ممکنه باعث ناراحتی، گرفتگی قفسه سینه یا گلو، تنگی نفس و حساسیت‌های پوستی بشه. همینطور ممکنه عوارض سنگ کیسه صفرا رو تشدید بکنه و باعث آلرژی تنفسی بشه. همینطور از تداخلات دارویی به موارد زیر رو هم اشاره کرد. مصرف بیش از حد هل ممکنه با داروهای ضد انعقاد، داروهای ضد افسردگی، آسپرین، داروهای ضد پلاک و داروهای HIV کبد، سنگ کیسه صفرا و داروهای سندرم روده تحریک پذیر تداخل داشته باشه. اگه دچار حساسیت پوستی، مشکلات تنفسی بیش از حد، مخصوصاً حساس بودن به هل و درد شدید معده رو تجربه کردید، سریعاً با پزشک خودتان تماس بگیرید. همینطور رنگ یکی از عوامل مهم در انتخاب هل می باشه. از این رو همیشه هل تازه را انتخاب کنید که به رنگ زیتونی یا سبز باشه. مقدار هل مصرفی در روز 3 یا 4 عدد هل سبز توصیه شده. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.